خداوندی جان و خیرت کز این اندیشه برتر نگذرد. کنون رزم سهراب و رستم شنو، دیگرها شنیدستی این هم شنو. یکی داستان است پر آب چشم، دل نازک از رستم آید به خشم. در این شهر ما همه نیکخواه توییم، ستاده بر راه و فرمان توییم. تنی خواسته زیر فرمان توست، سری ارجمندان و جان آن توست. یکی دخت شاهی سمنگان منم، ز پشتی هیزبر و پلنگان منم. بگیتی ز شاهان مرا جفت نیست، چو من زیر چرخی برین اندک است. ز پرده برون کس ندیده مرا، نه هرگز کس آوا شنیده مرا. با کرداری افسانه از هر کسی، شنیدم همه داستانت بسی. بجوستم همه کفت و یال و برت، بدین شهر ازید کرد آبش خورد. تو را ام کنون گر بخواهی مرا، نبیند همه مرغ و ماهی مرا. یکی آنکه بر تو چنین گشته ام، خرد را ز بحر هوا کشته ام. و دیگران که مگر کردگار، نشاند یکی کودکم در کنار. مگر چون تو باشد در مردی و زور، سپهرش دهد بهره کیوان و هور. سه دیگر که رخشد به جای آورم، سمنگان همه زیر پای آورم. چون 9 ماه بگذشت بر دخت شاه، یکی کودک آمد چو تابنده ماه. تو گفتی گوی پیلتن رستم است، و یا سام شیر است یا نیرم است. چو خندان شد چهره شاداب کرد، ورا نام تهمینه سهراب کرد. چو 1 ماه شد همچو 1 سال بود، برش چو بری رستمی زال بود. چو 3 ساله شد ساز میدان گرفت، با 5م دلی شیر مردان گرفت. چو 10 ساله شد زان زمین کس نبود، که یارست با او نبرد آزمود. ز تخمی کیم وز کدامین گوهر، چی گویم چو پرسد کسی از پدر. گر این پرسش بماند از من نهان، نمانم تو را زنده اندر جهان. تو پوری گوی پیلتن رستمی، ز دستان سامی و از نیرمی. از ایرا سرت ز آسمان برتر است، که تخمی تو زان آور گوهر است. جهان آفرین تا جهان آفرید، سوار چو رستم نیامد پدید. که دشمن نامور رستم است، به توران زمین زو همه ماتم است. مبادا که گردد به تو کینه خواه، ز خشم پدر پور سازد تباه. کنون من ز ترکان جنگاوران، فراز آورم لشکری بیکران. برانگیزم از کاه کاووس را، از ایران ببرم پای توس را. نه گرگین بمانم نه گودرز و گیو، نه گستهم نوذر نه بهرام نیو. بر رستم دهم گنج و تخت و کلاه، نشانمش بر گاه کاووس شاه. تو را بانوی شهر ایران کنم، به جنگ اندر چو کار شیران کنم. چو رستم پدر باشد من پسر، و گیتی نماند یکی تاجور. پسر را نباید داند پدر، ز پیوند مهر و ز جان و گهر. چو رو اندر آرند هر دو برو، تهمتن بود بیگمان چاره‌جو. مگر آن دلاور گوی سال خورد، شود کشته با دست این شیرمرد. چو به رستم به ایران جنگ آوریم، جهان همه پیش کاووس تنگ آوریم. وزان پس بسازیم سهراب را، ببندیم بدو یک شبه خواب را. وگر کشته گردد به دستی پدر، از آن بس بسوزد دلی نامور. اگر تو جنگجوی جنگ آورند، جهان بر بدندش تنگ آورند. سوی مرز ایران سپه را بیران، همه سوخت آباد چیز نماند. که رستم کی باشد که فرمان من، کند پستی و پیچیده از پیمان من. اگر تیغ بود کنون پیش من، سرش کندمی چون ترنج ز تن. بگیرش ببر زنده بردار کن، و زین نیز مگشای با من سخن. تهمتن برآشفت به شهریار، که چندین آتشمند در کنار. همه کارت از یکدیگر بدتر است، تو را شهریاری نه اندرور است. تو آن ترک را زنده بردار کن، برآشوب و بدخواه را خوار کن. همه روم و سقسار و مازندران، چو مصر و چو چین و چو هاماوران. همه بنده در پیش رخشی منند، جگر خسته خون تخشی منند. تو خود اندر جهان ز من زنده ای، با کینه چرا دل پراکنده ای. بزد یک دست تون بر دست توس، تو گفتی ز پیل ژیان یافت توس. ز بالا نگون آمد اندر بسر، و برو رستم کرد به تندی گذر. برون شد اندر آمد برخش، منم گفت شیر افژن تاج بخش. چو خشم آورم شاه کاووس کیست، چرا دست یازد به من توس کیست. مرا زور و فروزی از داور است، نه از پادشاه و نه از لشکر است.
زمین بنده و رخش گاهی من است، نگین گرز و مغفر کلاهی من است. سری نیزه و گرز یاری منند، دو بازو و دل شهریاری منند. شبی تیره از تیغ رخشان کنم، به آورگاه سر افشان کنم. چو آزاردم او نه من بنده ام، یکی بنده ای آفریده ام. دلیران مرا به شاهی خواستند، همان گاه و افسر بیاراستند. سوی تختی شاهی نکردم نگاه، نگاه داشتم همه رسم و آیین و راه. اگر من پذیرفتم تاج و تخت، نبودی تو را این بزرگی و تخت.